سلام عرض میکنم خدمت تمام شما عزیزان دلم. پوریا هستم و خیلی خوشنودم که بار دیگر افتخار حضور در برابر دیدگان شما عزیزان دلم رو دارم. موضوعی که در رابطه با ویدیو امروز هست موضوعی است که برای جوانان بسیار جذابه و تقریباً میشه گفت تمام جوانان رو فارغ از جنسیت و سن درگیر به خودش کرده. عضله سازی و بدنسازی، چیزی که هممون شاید در سنین جوانی علل خصوص نسل جدید یک بار اون رو تجربه کرده باشیم، ولی خب برای خیلی هامون درست و اصولی توضیح داده نشده که برای عضله سازی بهتر چگونه باید عمل بکنیم، یا آیا یک پزشک میتونه در رابطه با این موضوع نظر بده یا فقط باید مربی‌های بدنسازی در رابطه با اون نظر بدن. بعد خدمتتون عرض بکنم که عضله سازی در بدن یک موضوعی است که کاملا به بدن مربوطه و بیش از هر با احترام به همه مربیان، پزشکان میتونن شما رو درست راهنمایی بکنن. اما خب چون این موضوع بیشتر به حوزه ورزشی مربوطه، شاید خیلی در رابطه با این موضوع به رفتن به پزشک یا مشاوره گرفتن از یک پزشک فکر نکردیم. امروز اومدم تا اصولی ترین روش های عضله سازی رو به شما بگم و میدونم که خیلی هاتون از موضوع ویدیو امروز بسیار استقبال خواهید کرد. قبل از اینکه بپردازیم به این موضوع جذاب، لازمه یادآوری بکنم که هر هفته هم مثل این هفته ویدیوهای جذابی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه بهتون کمک بکنه یا به اونها علاقه دارید، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید. اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. معرفی چنل رو به دوستان و آشنایان خودتون فراموش نکنید تا اونها هم به خانواده ما بپیوندن. اما عضله سازی فرایندیه که با انجام تمرینات منظم و متنوع به تقویت و افزایش حجم عضلات بدن می انجامه. اما این فرایند نقش مهمی در بهبود قوام و استحکام عضلات، افزایش سطح انرژی، بهبود ترکیب بدنی و بهبود عملکرد فیزیکی داره. عضله سازی باعث رشد عضلات و افزایش تعداد و حجم سلول‌های عضلانی میشه. با تمرینات ورزشی منظم و مناسب میتونید عضلات خودتون رو تقویت بکنید، استقامت عضلات خودتون رو افزایش بدید و اندام بدنتون رو به شکل تعادلدار و سالم تغییر بدید. عضله سازی علاوه بر فواید فیزیکی، تاثیرات مثبت روحی و روانی هم داره. با تقویت عضلات و بهبود شکل بدن، افزایش اعتماد به نفس رو تجربه میکنید. این فرایند باعث افزایش سطح انرژی، بهبود خلق و خو، کاهش استرس و افزایش اعتماد به نفس میشه. شاید هم گاهی دیده باشید که افرادی که ورزش میکنند اگر ورزششون عقب بیفته یا نامنظم بشه، خلق و خوشون تغییر پیدا میکنه یا دچار استرس و انواع مشکلات دیگری میشن. دلیلش دقیقاً همین هست. اما میپردازیم به این که اصل عضله سازی به چیه و چجوری اتفاق میفته. ببینید، باید اول شما بدونید که بدن چجوری این پروسه رو انجام میده. به فرایند رشد سلول‌های عضلانی به وسیله تمرین‌های مقاومتی هایپرتروفی عضلانی گفته میشه. تا حالا این عبارت رو شنیدید که میگن اگر چیزی من رو نکشه حتما قوی ترم میکنه. در مورد عضلات هم دقیقاً همین موضوع صادقه. عضلات و ماهیچه‌های ما با تمرین‌های مقاومتی قوی تر میشن و رشد میکنن. با انجام تمرین‌های بدنسازی و رعایت اصل اضافه بار، اندازه فیبر عضلانی ما هم از نظر طول و هم از نظر قطر افزایش پیدا میکنه. در واقع شما با تمرینی که انجام میدید باعث تحریک هورمون رشد عضله و سایر متابولیت‌ها در بدن میشید و عضلات شما با این تمرینات سازگارتر و از نظر فیزیکی سخت‌تر و بزرگتر خواهد شد. چند اصل وجود داره که میتونه شما رو خیلی با سرعت بیشتری به سمت عضله سازی پیش ببره. اون چند اصل شاید نکات ساده‌ای باشه ولی به اونها اکثرا توجه نمی‌کنن. خدمتتون اینجا این اصل‌ها رو عرض می‌کنم. اصل اول، با حد اکثر توان بدن خودتون عضله سازی بکنید. یعنی بدن شما برای عضله سازی و انجام مهمترین امر بدن مثل ترشح هورمون‌ها به پروتئین نیاز داره. اگر بدن شما بیشتر مقداری که پروتئین اضافه میکنه پروتئین مصرف بکنه، طبیعتاً شما با کاهش توده عضلانی
روبرو میشید. اگر دریافت پروتئین و مصرف اون یه نواخت باشه، آب از آب تکون نمیخوره و هیچ تغییر قابل ملاحظه‌ای در رشد عضلات خودتون مشاهده نمی کنید. اما اگر بدن شما بیش از میزان مصرفی پروتئین اون رو ذخیره بکنه، میشه گفت که عضلات شما رشد خواهند کرد. پس در واقع رمز عضله سازی افزایش سرعت و میزان جذب پروتئین به صورت همزمان و به حداقل رسوندن سرعت مصرف و تجزیه اون هستش که میتونید با حداکثر توان خودتون ورزش بکنید و مصرف پروتئین رو هم همزمان با اون بالا ببرید تا به سرعت عضله سازی رو مشاهده بکنید. اصل دومی که ست‌ها و تکرار تمرین خودتون رو مشخص بکنید. تکرار و تداوم یک مفهوم کلیدی در زمان طراحی برنامه‌های تمرینی و بدنسازی برای عضله سازی شما به کار میره. تکرار و تداوم یک مفهوم کلیدی در زمان طراحی برنامه‌های تمرینی و بدنسازی برای عضله سازی به شما گفته میشه. برای اینکه عضلات رو برای رشد تحریک بکنیم، لازمه که تمرینات رو با وزنه‌هایی انجام بدیم که توانایی تکرار اون رو بین 1 تا 20 بار داشته باشیم. در واقع وزنه‌هایی که فقط چند بار میتونید اونها رو بلند بکنید باعث افزایش قدرت شما میشن، نه افزایش عضلات شما. وزنه‌هایی که بلند کردن اونها رو بین 6 تا 12 بار میتونید انجام بدید، قطعاً عضله سازی بیشتری انجام میدن و وزنه‌هایی که بلند کردن اونها رو برای 12 تا 20 بار میتونید انجام بدید، باعث افزایش استقامت عضلانی میشن. پس 3 تا اصل قدرت، عضله سازی و استقامت عضلات رو داریم که خدمتتون عرض کردم چجوری. موضوع دیگه تداوم دامنه تکرار. تعداد و میزانهایی که میتونید در یک وزن مشخص انجام بدید این فواید رو برای عضلات شما خواهد داشت. بین 1 تا 5 تکرار باعث افزایش قدرت عضلات میشه. بین 6 تا 12 تکرار باعث بیشتر شدن حجم عضلات شما میشه و بین 12 تا 20 تکرار باعث افزایش استقامت عضلانی شما میشه. به زبان ساده این بستگی به شما و شرایط منحصر به فرد شما داره. ممکنه عضلات شما با تکرار بیشتر با وزنهای سبک یا تکرار کمتر با وزنهای سنگین بهتر رشد کنن. ژنتیک هر فرد تاثیر زیادی در عضله سازی اون داره. اما چطوری تمرین بکنید که تمرین زده نشید؟ ببینید یک روش و فرمول عمومی وجود داره که به این صورته. شما باید 3 تا 5 حرکت ترکیبی رو به صورت 3 ست انجام بدید و بعد از اون 1 تا 2 حرکت ایزوله رو در 3 ست انجام بدید. این برای یک جلسه تمرین کفایت میکنه. در واقع شما باید سنگین ترین ست های تمرین خودتون رو با حرکات ترکیبی و پرتکرارترین دامنه های تمرین با حرکات ایزوله انجام بدید. این برنامه به شما این امکان رو میده که از هر 2 نوع تمرین استفاده بکنید و عضله سازی خودتون رو به حد اکثر میزان خودش برسونید و همچنین از تمرین زدگی پرهیز بکنید. حرکت ایزوله یعنی حرکت تک و حرکات ترکیبی در واقع همون سوپر ست هایی هستن که بدنسازها انجام میدن. اما لازم بدونید که برای عضله سازی باید بین 300 تا 500 کالری در روز بیشتر از کالری مورد نیاز مصرفی بدن خودتون به صورت روزانه مصرف بکنید که معمولاً در افراد جوان 2000 کالری در روز هستش. اگر بدنسازی رو شروع بکنن باید بین 2300 تا 2500 کالری مصرف بکنن. و اما برای عضله سازی به چقدر پروتئین در روز نیاز داریم؟ اولویت رژیم غذایی هر بدنسازی قطعاً پروتئینه و باید در روز چیزی در حدود 72 صدم گرم پروتئین به ازای هر پوند یا 1.6 گرم به ازای هر کیلوگرم از وزن بدن خودش مصرف بکنه. در مورد کربوهیدرات هم تحقیقات اخیر بدنسازی حاکی از مصرف 22 صدم تا 68 صدم گرم چربی به ازای هر پوند از وزن بدن در روز هستند. به صورت خلاصه، خوردن برای افزایش عضله نیاز به دریافت پروتئین و کالری کافی برای افزایش رشد داره. از خوردن بیش از 300 تا 500 کالری اضافی در روز برای به حداقل رسوندن افزایش چربی در بدن خودتون خودداری بکنید. امیدوارم ویدیو امروز براتون مفید بوده باشه و از اون استفاده لازم رو برده باشید. در ویدیوهای آینده در رابطه با استروئیدها و سوماتوتراپین، چیزهایی که بدنسازها مصرف میکنن، براتون صحبت خواهم کرد. میدونم که اون موضوع هم براتون
خیلی جذاب خواهد بود. اگر سوالی بود در قسمت کامنت ها از من بپرسید. سالم و سلامت و روی فرم باشید تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.